ببینین ما خودمون برای حال داداشتون نگرانیم. فشار خون و تبش خیلی بالاست. اینجا فشار خون و تبش رو میتونیم کنترل کنیم. فردا سیتی اسکنش رو میگیریم و همه چیز معلوم میشه. راستش داداش شما ضربه خیلی بدی خورده. اون داره از شرایط بحرانی گذر میکنه. بدنش اصلا به داروها واکنش نشون نمیده. یه جور به نظر میرسه انگار نمیخواد زنده بمونه. آره راست میگید آقای دکتر. در واقع نامزدیش به هم خورده و کسیو که دوستش داره امروز فرداست که ازدواج کنه. یعنی این هیچ راه حلی نداره؟ آیا اونم واقعا داداشتون رو دوست داشته؟ آره دوستش داره، اما خواهرش و شوهر خواهرش به زور میخوان شوهرش بدن. نمیشه یه بار بیاد و داداشتون رو ببینه؟ بلکه یه مقداری آرومتر بشه. آقای دکتر امشب مراسم حناشه، فردا و پس فردا عروسیش. اصلا نمیتونه بیاد. شما یه بار تلاشتون رو بکنید، شاید کارساز بشه. آقای دکتر اون دختر داره زنگ میزنه. من میرم گوشی رو بدم به زید، حتما خیلی خوشحال میشه. نهال عزیزم، زید حالش خیلی بده. نهال ما تو بیمارستانیم. نهال اون داره همش خون سرفه میکنه. نهال زید از همون روزی مریض شده که تو نامزده شده بودی. نهال اون همش اسم تو رو میاره. نهال اگه تو بیای اینجا حال داداشم ممکنه خوب بشه. نهال لطفاً بیا اینجا، لطفاً. زید ببین نهال زنگ زده. زید بلند شو، زید با نهال حرف بزن. پسرم چشماتو باز کن پسرم. نهال زنگ زده، با نهال حرف بزن. خواهش میکنم پسرم چشماتو باز کن. خدایا زید باش حرف بزن. ای بابا مهمونا زیادتر شدن. راستی مامان یه چیزی، به نظرتون مینا راجع به ازدواج داوود چه احساسی داره؟ من فکر میکردم اون خیلی اذیت میشه، ولی با دیدنش اینطور به نظر نمیرسه.
به نظر میرسه انگار براش مهم نیست. گاهی وقت آدم ها حال بد درونشون رو خیلی خوب میتونن پنهون کنن. و در ضمن مامان، ما به اون خیلی زمان دادیم که داوودو فراموش کنه. خب حالا که دعوتشون کردیم. آره، دعوتشون که کردین، اما مامان به یه بهونه ای اونو واسه کمک بخواین. اونم بفهمه که ما واسه عروسی داوود چه تدارکاتی دیدیم. اون باید بفهمه که داداشش با ترک کردن من باعث شده اون چه چیزایی رو از دست بده. آره، به شهربانو زنگ میزنم، بهش میگم مینا رو بفرسته با دخترها، همه تدارکاتو بگیره و همه چی رو ببینه. گوشیمو بیار. چشم. باشه، من خبر میدم. چی شده مامان؟ کی تماس گرفته بود؟ گیتیارا تماس گرفته بود. میگفت مینا رو بفرست، آرایشگر اومده دست عروس رو حنا بذاره. پس دخترتم بفرست که دستش رو حنا بذاره. اما ماشین که پیش مکانیکه، من چطوری برم؟ اصلا چه نیازیه که بری دختر؟ حالا که تو عروس اون خونه نتونستی بشی پس درسته. ما هم مثل بقیه فامیل توی جشن عروسی شرکت میکنیم و تمام. فهمیدی؟ ولی مامان، دخترای فامیل که واسه حنا میرن اونجا. بقیه دخترای فامیل مثل تو نامزد داوود نبودن. بقیه دخترای فامیل مثل تو 2 بار نامزدم نشدن. نباید صبر فهد رو انقدر امتحان کنی. من مطمئنم اون اینطور رفتن تو به خونه داوودو اصلا دوست نداره. واسه همینم بهتره یه خورده مراقب باشی، فهمیدی؟ ولی مامان، فهد اینجوری نیست. اون اصلا دنبال حرف و حدیث نیست. اگه اینجوری می بود پس خاله اصلا منو باهاش نامزد نمی کرد. و اینکه ما رابطه خانوادگی داریم. اگه ازدواج نکردیم خب فامیل که هستیم. شما چرا میخواین مردم فکر کنن ما ناراحت شدیم؟ اگه نریم مردم چی فکر میکنن؟ چای؟ من باید برم بیمارستان زیدو ببینم. حواست سر جاشه؟ داداش بامدادون مریضه. بالاخره خوب میشه دیگه. واسه همین میخوام برم که خوب بشه و حالش بهتر بشه. لازم نیست بری. چت شده؟ زید خیلی حالش بده. امروز سیتی اسکنش کردن. لطفاً یه بار دیگه هم فکر کنی. لطفاً نهالو با من بفرستین بیمارستان. زندگی داداشم رو نجات بدین. اون نمیتونه قضیه نهالو هضم کنه. شما اگه بخواید میتونین زندگی داداشم رو نجات بدین. ما چه کاری میتونیم بکنیم؟ یه بار بهش فکر کن الماس. مگه ما چقدر غریبه شدیم که نمیتونین بهمون کمک کنین؟ ما رابطه خانوادگی داریم. بهش کمک کن لطفاً. کافیه. شما دوتا چرا اینجا وایسادید؟ برین داخل. خانم، شما داداشتون رو پیش یه دکتر خوب ببرید. تو این خونه عروسیه. فردا این دختر میخواد عروس بشه. عروسیشه. مسخره بازی که نیست. ببینین چرا نه بسه. نمیتونیم آبرومونو ببریم. لطفاً برید. شما دوتا نشنیدین؟ برید داخل. داداش بامداد لطفاً بذارین بریم. خب الکی نیومده. حتما حالش خیلی بده که اومده. من اگه برم اون خوب میشه. لطفاً بذارید برم. شما با هم بیاین. شما نشنیدین؟ بفرمایید لطفاً. اگه میخواستین سر خود کار کنین چرا منو به عنوان بزرگترتون انتخاب کردید؟ نه خیر. خواهرتو پیش محبوبش بفرست بره. بفرستش.
تا که من توی این شهر دیگه آبرو نداشته باشم. عیب نداره، منم با پسر و مامانم یه جای دیگه میرم. همینو میخوای؟ اون آدم بی ارزش در کنار این خرج تو رو هم میده. دیگه چی میخوای؟ یعنی چی بامداد؟ من کی همچین چیزی گفتم؟ آخه فقط اون بالاخره پسرمونه. خب نه حالم براش نگران شد. بس دیگه، این داستان عشق و عاشقیش خیلی زیاد شد. کافیه. مینا یادته؟ یه بار دستاتو حنا کرده بودی و داوود چقدر مسخرت کرد. بعدش دیگه اصلا دستاتو حنا نکردی، با وجود اینکه خیلی خوشت میومد. مگه نه؟ خودتو کنترل کن. دختره اینجا نشستن، اگه اشکاتو ببینن دیگه تو فامیل داستان میسازن. هی بیخیال. دخترم، این طمع پولم چقدر آدما رو از این رو به اون رو میکنه. الماسا یادته؟ به این میگفت اگه من داداش ندارم خب چه فرقی میکنه؟ از این به بعد تو داداشم میشه. بعد ازدواجشون من خواهر نهال نه، بلکه خواهر شوهرش میشم. بعدشم خیلی اذیتش میکنم، اباحتمو حفظ میکنم. اما خواهر که چی؟ اون حتی دختر عموشم نتونست بشه. با وجود فهمیدن حالش بازم دلش واسه این نسوخت. نه خیر مامان، اون دوتا واقعا تحت فشارن. اونا با شنیدن مریض شدن داداشم خیلی ناراحت شدن، اما آقا بامداد بیش از حد دعواشون کرد. خب دخترم، ما چی کار میتونیم بکنیم؟ این پسرم هم که داره روز به روز حالش بدتر میشه. الانم که حتما پولمونم تموم شده. دخترم مامان اصلا نگران نباشید، من پولا رو جور کردم، از دوستم قرض گرفتم، اون همه پسندازشو به من داد. اما دخترم، با اومدن به بیمارستان که الان باید خوب میشد. این دکترها چرا نمیگن پسرم چشه؟ مامان دکترها میگن که اصلا تشخیص داده نمیشه. علائم بیماریش خیلی گیج کننده و غیر قابل تشخیصه. گاهی دمای بدنش خیلی بالا میره، گاهی هم که فشار خونش بالا میره و الان میگن که کم خون شده. در واقع روحش بیمار شده و حتی باعث شده جسمش هم درگیر بشه. اما ما فقط بیماری جسمشو داریم درمان میکنیم. وضعیتش داره از قبلم بدتر میشه. اما دخترم، ما بدبختا چطور میتونیم بیماریشو درمان کنیم؟ ما نه حالا چطور براش بیاریم؟ مامان فقط شما دعا کنین که امروز و فردا به خوبی و خوشی بگذره. من نمیفهمم مامان که اینجا کی داره کیو بازی میده. چه نیازی بود این نمایش رو راه بندازی؟ چه نمایشی؟ همین نمایش که شما، مینا و دیبا برای من راه انداختین. چه نیازی این کارا رو بکنین؟ شما کیو دارین بازی میدین؟ میخواین کیو اذیت کنین؟ منو یا مینا رو؟
یا دارین خودتون رو بازی میدین که پسرتون از این وضع خوشحاله؟ همه دارن اینو بهت میفهمونن که همه چی عوض شده پسرم. همه چی نرماله. تو باید این روابط جدید رو درک کنی و به همین روال پیش بری. حالا دیگه پاشو حاضر شو. باید بریم خونه عروس. لازمه که منم باهاتون بیام؟ آره دیگه، خب بالاخره مراسم حنابندونه. لطفاً دیگه به خودت بیا و این غمو از صورتت پاک کن. مینا رو ببین، شاد و خوشحال اینجا اومده و تویی که داری الکی از اون و عمت دوری میکنی. تو عادی رفتار کن تا همه فکر کنن بینتون تموم شد. دیگه واقعا نمیدونم باید به کی دردمو بگم، به کی بگم. اینجا هیچ کی نیست که منو درک کنه. قراره فردا بیاد، اونی که مرهم همه درداته. لطفاً شما برین و به مهمونتون برسین. مامان شما میدونی مینا امروز هم طبق سلیقه داوود حاضر شده بود. اون امروز با همون لباسایی اومده که داوود همیشه میخواست اونو با همون لباسا ببینه. واقعا؟ ولی اینطوری به نظر نمی اومد. همین الان داشت گریه میکرد. مامان اون فقط تظاهر میکنه که قویه. از درون بدجور شکسته. آره، اما داوود اذیت میشه. همین الانم باهاش حرف زدم. اینقدر نزدیک بودن مینا به اونو خیلی اذیت میکنه. مامان شما داوودو ول کنین. فردا قرار عروسش بیاد. همه چی رو فراموش میکنه. فعلا چرا این فرصت رو از دست بدین؟ خب منم امروز تنها. مینا فهدو داره و داوودم نهالو داره. این تنهایی و داداش مینا به من هدیه داده. از طرف من یه خورده اذیت، یه خورده حال بد باید نصیبشون بشه. تو چی فکر میکنی؟ من تلاش نمیکنم که تو همه ازدواج کنی؟ فکر میکنه این تنهایی تو اذیتم نمیکنه؟ اگه اینجوری بود پس امروز داوود با مینا ازدواج میکرد. فقط دعا کن که داداشت دوباره پشیمون نشه. مامان ما داریم چی کار میکنیم؟ ما که داریم مینا رو جلوی چشم داوود میاریم و خودمون خوشحال میشیم، ولی اینو نمیبینیم که با دیدن اون غم داوود تسکین پیدا میکنه و هر وقت که میبینتش ساکت میشه. مامان حداقل این جشن عروسی رو میتونیم با آرامش بگذرونیم. حالا هر کاریو که از ترس نمیتونیم به داوود بگیم انجام بده، مینا رو جلو بندازیم. اینجوری داوود در مقابل اون سکوت میکنه. آره، داری درست میگی. من به اینش فکر نکرده بودم. بیا تو. خب زندایی منو فرستاد. میگفت که طلا فروش اومده تا چک سرویس طلای عروستو بگیره. دنبال چک اومدم. چرا تو رو فرستاد؟ خودش میتونست بیاد. چی شده پسر؟ خیلی داری میترسی؟ انقدر نترس، عروست هنوز نیومده که واسه اومدن من بخوای بهش حساب پس بدی. بهش بگو که مینا دخترم هست و اگه بازم خوشش نیومد دیگه نمیام.
اصلا نمیام. مقدارش چقدره؟ به همون اندازه‌ای که براش ارزش قائلی. خودم از مامان میپرسم. فکر کنم گوشیش پیشش نیست. لطفاً به مامان بگو مقدارشو خودش بنویسه. چه شانسی داره بابا. میبینم که براش چک سفید امضا کشیدی. خب چرا نکشی؟ بالاخره انتخاب مامانته. چون مقدارشو نمیدونم. بگذاریم. داوود، دامادیت مبارک. نامزدی تو هم مبارک. نهان، داریم میریم تالار. بامداد میاد و تو رو با خودش میبره. تالار خیلی دوره، ولی خب جا هست که عروس بشینه. ما باید قبل از داماد اونجا باشیم. یالا پاشو، زود حاضر شو. آبجی اون خوب میشه مگه نه؟ فقط دعا کن که زود خوب بشه. زنمون فقط همین یه پسر رو داره. نمیدونم چقدر ناراحته. از بچگی همین آرزو رو داشت که تو با پسرش ازدواج کنی. بیچاره، حتما با شنیدن ازدواجت خیلی آشفته شده. انشالله خوب میشه. میدونی الان دیگه کسی از دوری عشق کسی نمیمیره. اگه خدایی نکرده اون چیزی شد چی؟ کی قبول میکنه؟ تو؟ یا من؟ اون چیزش نمیشه. مطمئنم که خوب میشه. خب دیگه پاشو، زود حاضر شو. آبجی من خواهرتم. میتونم کاری که با من کردی و ببخشم. اما اگه پسرمو چیزیش بشه اون هیچ وقت تو رو نمیبخشه. همیشه شوهر آدم درست نمیگه. به حرف دیگران گوش دادن اشتباهه. اون آدم ها تو دلشون دیگه هیچ مهربونی وجود نداره.
حاجی من خواهرتم. میتونم کاری که با من کردی و ببخشم، اما اگه پسرمو چیزیش بشه اون هیچ وقت تو رو نمیبخشه. همیشه شوهر آدم درست نمیگه. به حرف دیگران گوش دادن اشتباهه. اون آدم تو دلشون دیگه هیچ مهربونی وجود نداره. داداشم اگه زنده می بود امروز خوشحالی پسرش رو میدید. داوود پاداش بده دیگه. بله. پاداش بده. وایسا دختر، تو چرا فرار میکنی؟ تنها شوهر خواهرته، ازش باید پاداش بگیری. ای بابا اینطوری که نمیشه. تنها شوهر خواهرتونه، باید پاداش بزرگی ازش دریافت کنید. یالا دا مینا خانم، تو طرف دومادی یا طرف عروس؟ راستش زنده جون، دلم میخواد طرف عروس باشم. یالا داوود بازم پاداش بده. خب چقدر؟ از ایشون چرا میپرسی؟ از عروس خانم بپرس. چقدر بده؟ اینو بگیر، هر چقدر دلت میخواد از داخلش بردار. بده به من. اگه عروسی اونجا رو نمیرفتی خب چی میشد؟ من اینجا خیلی تنها موندم بدون تو اینجا بودم. چت شده شهربانو؟ فردا قراره بیایم. مگه اونجا کسی باهات بدرفتاری کرد؟ نه خیر، برخلاف انتظارم همه خیلی خوب رفتار کردن. خیلی عجیب به نظر می رسید، رفتاراشون مصنوعی بود. حالا جشن امشبم به خیر و خوشی بگذره، جشن فردا رو هم که با تو میرم. به نظرم باید تاریخ عروسی مینا رو هم حتما تعیین کنیم. قبل از برگشتن دوباره فهد اگه عروسی کنن فکر کنم خیلی خوب باشه. حالا مینا هم هر وقت ویزاش درست شده میتونه بره. چت شده دختر؟ چرا حرفای تکراری میزنی؟
راستش دیگه خسته شدم از بس که تنهایی با اونا روبرو شدم. نگران نباش، ما فردا میاییم، انشالله با هم میریم. درسته، پس انشالله فردا همدیگه رو میبینیم. سفرتونم بی خطر و به سلامت بیاین. خیلی مراقب خودت باش. خدا حافظ. خداحافظ. الو، سلام فهد، چطوری؟ من خیلی خوبم. آره واقعا؟ با کدوم طراح؟ باشه من انتخاب میکنم، اشکالی نداره. باشه. نهال، بامداد پایین تو ماشین منتظرته. ما باید سر وقت دانشگاه برسیم، پس لطفاً زود پاشو. میتونی چشامو با دستمال ببندی یا مثل حیوان قربونی دستمو با طناب ببندی؟ منو ببخش، من هر کاری کردم برای صلاح خودت بود. این همه مدت که سربارت بودم و حلال کن. هر لقمه نونی که بهم دادی رو دارم با سودش تصفیه میکنم. من چرایی نداشتم. اولش خودم مخالف بودم اما گیتی با دخالت دادن بامداد دست و پای منو بست و این بیچارگی دامن من بدبخت رو گرفت. من جلوی بامداد خیلی ضعیفم. اصلا دیدی من بتونم رو حرفش حرفی بزنم؟ نه حال اگه این تصمیم رو نمی گرفتم در نهایت زندگی من نابود می شد. من چاره دیگه ای نداشتم. تو نگران نباش آبجی، من حقمو حلال کردم. اما هیچ وقت تلاش نکن منو ببینی یا ازم سراغی بگیری. نمیخوای منو بغل کنی یا گریه کنی؟ این سنگینی که تو دلم هست دیگه با گریه سبک نمیشه. نه مال تو نه مال من. نهال، میخوای با هم بریم بیمارستان؟ اگه تو بتونی خودتو کنترل کنی یا دوباره برگردی، اون وقتا رو بیمارستان دیدن زید میبرم. دیگه فرقی نمیکنه آبجی. ببین، تو اونو میبینی و باهاش حرف میزنی، به زبون خودت میگی که اون خوشحال باشه و خیلی زود خوب بشه و تو رو فراموش کنه. شاید با شنیدنش حالش بهتر بشه. ببین، بیمارستان خیلی نزدیک اینجاست. 3 ساعت وقت داریم. خیلی زود دوباره برمیگردیم. باشه؟ خیلی خوب. نهال تا اومدی؟ آبجی الماس نیومد؟ اون پایین منتظره. حال روزشو میبینی؟ حتی دکتر هم نمیفهم که چه بیماری داره. نهال قبل از اومدنت از بینی و دهنش خون میومد. فشار خونش هم خیلی بالاست. تبش یه جوری بالا میره که دم و سنج اصلا به کار نمیاد. میدونی اصلا نمیفهمی که مشکلش چیه. زید بلند شو، نهال اومده. زید باشو مادر، باشو، نهال اومده. باشو پسرم. نهال، اگه تو صداش بزنی شاید با شنیدن صدات بیدار بشه. زید چشماتو باز کن. زید لطفاً چشماتو باز کن. زید نهال، تو اومدی؟
چیز نهال بنت رحمت‌علی، شما به عقد داوود ابن رفیع احمد در عوض 5 سکه طلا و 50,000 روپیه درآورده میشین. آیا قبول میکنید؟ عقد داوود ابن رفیع احمد در عوض 5 سکه طلا و 50,000 روپیه درآورده میشه. آیا قبول میکنید؟ شما به عقد داوود ابن رفیع احمد در عوض 5 سکه طلا و 50,000 روپیه درآورده میشه. آیا قبول میکنید؟ قبول میکنم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.